بچه‌ها من نمیدونم چرا کتاب ناتوان پاورلس انقدر توی تیک تاک معروف شد و همه به من میگفتن بخونش، ولی اون چیزی که من خوندم هیچ ربطی به اون همه تعریف نداشت. یعنی یه داستان تکراری پر از کلیشه. اگه میخواین بدونید که چرا انقدر نسبت به این کتاب گارد دارم، این ویدیو رو از دست ندید. قراره حرفای جدی با هم دیگه بزنیم. سلام، من خاطرم و بعد از قرنها برگشتم تا در مورد یکی از معروف ترین کتاب های تیک تاک یعنی ناتوان با هم دیگه صحبت کنیم و بهتون بگم که چرا این کتاب بلایی سرم آورد که یعنی واقعا تا این مدت اینجوری بودم که من دیگه دلم نمیخواد برم فانتزی بخونم. داستان کتاب یک کپی تکراری و ضعیف از تمام کتاب‌های موجودیه که خیلیاتون شنیدین. چجوری شروع میشه؟ یک دختر خیلی بدبخت فقیر رو داریم که از قضا پادشاهی این کتاب تمام خانواده و زندگیشو ازش گرفته. یه شاهزاده‌ای داریم که از این پادشاهی و سیستمش بدش میاد ولی مجبور اونجوری رفتار کنه و بعدش خب طبیعتاً قراره یه انمی سولاورزی شکل بگیره و این دختر از این شاهزاده خوشش بیاد و یعنی یک داستان کاملا پیش بینی پذیر. شما اگه اخگری در خاکستر رو خونده باشین، هانگر گیمز، رد کوین، حتی دربار، خوردم کن، میبینید که نویسنده یه تیکه از همه این داستانا رو برداشته و چیزی رو برامون ساخته به نام کتاب ناتوان. کسایی که اخگری در خاکستر رو خوندن میدونن که این کتاب چقدر شبیه اونه. من قبلا یه ویدیو براتون ساختم، یعنی برین ریویوی اون رو ببینید میفهمید که این دوتا اصلا عین همن. و میدونید مشکل این کتاب صرفاً کپی بودنش نیست. اوکی باشه خیلی کتابا شبیه همن، ولی مسئله اینه که حتی داستانش بی هدف بود. توی این کتاب یه سری مسابقات اتفاق میافتن و شخصیت‌ها باید از مراحل این مسابقات رد بشن، ولی مشکل اینجاست این مسابقات هیچ هدفی ندارن. شما از اول داستان شروع میکنی به خوندن تا یک جای خیلی طولانی حتی نصفهای کتاب میری و اصلا نمیدونی شخصیت‌ها چه هدفی دارن، به کجا قراره برسن. و داستان این مسابقاتی که توی این کتاب هست صرفاً اینطوریه که آره میخوان قدرت‌هاشون رو جشن بگیرن، برای همین میان الکی یه دست خودشون رو به کشتن میدن. همین. یعنی اگر کسی فهمید این مسابقاتی که تو کتاب ناتوان بود چه هدفی داشته لطفاً برای من توضیح بده چون من نفهمیدم. سراغ شخصیت‌های کتاب، کای، پیدن، کیت. ببین شخصیت‌ها میتونم بگم دوست داشتنی بودن. خب دینامیک بینشون برقرار میشد، نمیدونم رومنسه اوکی بود، تنشه اوکی بود، ولی شخصیت‌ها هم یه کپی تکراری بودن. یعنی میتونم بگم اگه وایولت از کتاب جانور چهارمو بیاین با لایا از اخگری در خاکستر قاطیش بکنی تقریبا میشه این دختر پیدن، یا کای یه جورایی میتونم بگم که خیلی شبیه زیدن بود، یه کپی خیلی ضعیف از زیدن. خب یعنی اصلا قابل مقایسه با زیدن نبود برای من. شخصیت زیدن یک عمق عجیبی داشت ولی این نداشت. در مورد کیت هم صحبت نمی‌کنم. کیت شخصیت مورد علاقه‌ام بود، منتها نمیدونم فاز نویسنده چی بود که اومد زد اینطوری تا آخر داستان. اصلا خلاص من هیچی از کیت نمیگم. اگه ازش خوشتون اومده به خوندن ادامه بدید، حداقل یه دلیل داره، مخصوصا توی جلد سوم که حضور کیت خیلی بیشتره. از پلات تویستاش بگم براتون. خیلیا میگن که آره نه بخون مثلا از صفحه مثلا فلان به بعد هیجانی میشه، 100 صفحه آخر خیلی هیجانیه، ولی شاید باورتون نشه هیچ جای کتاب بر من هیجانی نبود. یعنی حتی به آخرش که رسیدیم چند تا چپتر آخر همونجاش هم برای من پیش بینی پذیر بود. خیلی ساده رفت جلو. یعنی من اینطوری بودم که جدی الان مثلا اینا اومدن این کارو کردن تموم شد رفت، همین به همین سادگی مگه انقدر کشکه. و میدونید یعنی واقعا برای من اصلا هیجانی نداشت و از همون اول داستان یعنی تک تک اتفاقاتشو من پیش بینی کردم رفتم تا آخر. و یه مورد دیگه که در مورد کتاب هست اینه که زیادی طولانیه. بچه‌ها جلد اول 700 صفحه است، بعد این 700 صفحه نصف توضیحات اضافیه، الکی، طولانی داره میگه، داره سنگ فرش خیابون و مدل تابیدن آفتاب بر من توضیح میده بدون هیچ هدف. یعنی اگه هدف داشت اوکی، اگه مثلا میگم داستان تکراری نبود اوکی، اگه شخصیت ها اوریجینال بودن اوکی، نبودن برای من. خب نمیگم مثلا آره کتاب خیلی افتضاحه و اینا، ولی من دوست نداشتم. شاید خیلی های دیگه خوششون بیاد. چرا؟ الان دلش رو بهتون میگم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه پارت رومنس کتاب خب نسبتا اوکی بود. یعنی شخصیت ها کای و پیدن کاپل کیوتی بودن، دوست داشتنی بودن، نمیدونم
اون تنشن بینشون خوب بود، دینامیک بینشون قشنگ بود، اون رونده که شکل میگرفت میرفت جلو. و اگر آدمی باشید که خیلی کتابای فانتزی نخونده یا کتاب‌های مشابهش رو نخونده، مثلا میگم شما اخگر در خاکستر رو نخوندید، نمیدونم خوردم کن، جنای چهارم، اگه این کتابا رو نخوندید، آره این کتاب واسهتون جدیده. خب واقعا واسهتون جدیده، چون هیچ کدوم از اون داستانا رو نمیدونید. اگه فانتزی خونه حرفه‌ای نیستید، تازه برای اولین بار میخواید بیاین فانتزی بخونید، خب خدایش این کتاب واقعا واسهتون جدیده، چون هیچی از اون تروپایی که تو فضای کتاب فانتزی استفاده میشه رو نمیدونید. ولی غیر اون کتاب واقعا چیزی نداشت. خیلی با خودم فکر کردم که چرا این کتاب انقدر معروف شده و ترند شده و تنها نتیجه‌ای که بهش رسیدم این بود: دیالوگ‌های خوشگل شخصیت‌ها. مثلا چی؟ مثلا شخصیت کای میاد چند تا دیالوگ خیلی کیوت میگه، نمیدونم چند تا دیالوگ رمانتیک میگه و بعد اینطوری میشه که ملت میان همون 4 تا دیالوگو توی تیک تاک سرش ذوق میکنن، گریه زاری میکنن و این میشه یک کتاب معروف و فوق‌العاده از نظر افراد. ببین من نمیگم هیچ ایرادی درش نیست، خب، ولی یک کتاب مخصوصا توی ژانر فانتزی برای اینکه یک کتاب خوب باشه از نظر من باید یه چیزی بیشتر از چند تا دیالوگ خوشگل رمانتیک باشه، باید یه چیزی بیشتر از یک شخصیت پسر جذاب تو کتاب باشه. منی که میام فانتزی میخونم به شخص دنبال یه پلات خوبم، ماجراجویی ام، نمیدونم فضا سازی ام، ولی متاسفانه تو فضای امروز کتابای فانتزی که ترند میشن من نمیدونم چرا ولی اینا گم شده. الان شاید بگین که این کتاب ژانرش رمانتسیه، اوکی، رمانتسی‌های خیلی بهتر از اینم هستن، خیلی بهتر از این که اگه اونا رو بخونین سمت این نمیاین. و میدونی این من واقعا نگرانم که ما چرا داریم به این سمت میریم، چرا واقعا فانتزی داره به کجا میره. من یه مدت واقعا میگم با یه سری از شما هم صحبت میکردم، مثلا اینجوری بودید که فانتزی زده شدم نمیخواستین بخونیم، منم همینطوری بودم. این کتابو استارت زدم، سیاه قلبو تازه استارتش زدم و تا بالاخره اینجوری بودم که وای یه فانتزی واقعی یعنی چی. شاید این من اولاشم شاید نقص زیاد داشته باشه، ولی از خوندن کتاب حس و حالش این که واقعا نویسنده داره برای من یه دنیایی رو میسازه، داره ریز ریز به من سرنخ میده که آره این شخصیت اصلی داستان مگی نمیدونم قرار کجا بره، نمیدونم داره میگه آره یه کتابی هستش که نمیدونم اینجوریه، باباش یه داستانی داره، یه ماجراجویی هستش. میدونید این یه فانتزی اصل و واقعیه. فانتزیایی که ما قدیما داشتیم چیا بود بچه‌ها؟ این بود، اینا بودن اون چیزای گوگلی که ما اون اوایل داشتیم. نمیدونم یه چیز دیگه مثل اینا بودن، کتابای کریس کالفر بودن، چیزایی که انتشارات پرتقال چاپ میکنه. اینا واقعا پلات داره، تو میری میبینی دنیا سازی 100% ارتباطت با شخصیت‌ها 100%. و این چیزیه که من از کتاب فانتزی میخوام. تو رو خدا کتاب فانتزی اینطوری میشناسید به هم معرفی کنید بخونم، چون من به شخص دیگه از رمانتیسی خسته شدم و احساس میکنم اصلا نمیتونم برم سمتش. یعنی دیگه کتابی ترند باشه باور کنید نمیخوام بخونم، خیلی بهم فشار اومده. و اگر این کتاب رو دوست داشتین هم هیچ ایرادی نداره، به خدا سلیقه است. میدونید یعنی خیلی دیگه ممکنه بگم که من از همه اینا بدم اومده اینو دوست داشتم، واقعا برای همینه که یک عالمه کتاب مختلف و نویسنده مختلف وجود داره. ولی میگم اگه خوشتون اومد بیاین بگید چرا، اگرم بدتون اومده بیاین با هم دیگه قور بزنیم. من بسیار از این قضیه استقبال میکنم. در مورد کتاب ناتمام و تعداد جلداش هم بهتون بگم که جلد 1 و 2 و 3 شو داریم، یه 2 تا جلدم اون وسطه که از زبان بقیه شخصیت هاست. من خودم مجموعه رو دراپ کردم تقریبا، یعنی نخوندم دیگه. جلد 2 شو برام دوستم توضیح داد و ببین هیچی نداشت. خب جلد دومش هم هیچی نداشت. پایان جلد 3 رو برای خودم اسپویل کردم، حتی همونم برای من هیجان انگیز نبود. یعنی تک تک اتفاقاتی که پلات تویستاشو همه رو واسه خودم اسپویل کردم و اینطوری بودم که چیزی نداره. من قبلا سر جنای چهارم و شعله آهنین جلد دومش اسپویل شده بودم یعنی من سر اسپویل اون کتاب تا نیم ساعت نشسته بودم به روبرو نگاه می‌کردم، اینقدر مثلا اصلا خورد بود، داشتم هرس می‌خوردم از اتفاقش. ولی اینجا واقعا من سر اسپویلش اینجوری بودم همین، میدونید اونقدر چیزی نداشت. خلاصه که خیلی سر خوندن این مجموعه مخصوصا اگه می‌خواید بخریدش دقت کنید و همینجوری رو هوا صرفا به خاطر اینکه همه میگن خوبه نرید سراغش. همین. آره اگر حرفی سخنی در مورد کتاب هست بگید با هم دیگه گپ بزنیم تا ویدیو بعدی که احتمالاً در مورد بحث‌های زبان خوندن باشه، نه کتاب، چون این اواخر دیگه کتابی نخوندم. خدا نگهدار.